اینجا باغ دل جواهره، تو 40-50 تا درخت گردو داره. دیروز خیلی نگران چیدن گردوهاش بود، امروز من و پسراش اومدیم داریم کمک میکنیم که گردوها رو بچینیم. من داریم گردون با من گردو گردوهای خوشگل اینونم خوشگلم خب بیدم خب من خب بیشتر نباشم. دل جواهر چیکار میکنی؟ بله چیکار میکنی دل جواهر؟ بس من داره با بچه ها با عروس مهربانم گردو چین. اولین سری گردو چینی مادر. نه تا حالا نچیم، حالا روز اولمون. به سلامتی. خب امروز قراره چیکار کنید؟ امروز گردوها جوار مش جوار انداختیم بچینیم. تمام اینجا گردو محصولاتش همسال باردام بد نیست، مثل سالهای قبل نیست ولی بازم بد نیست. چطور میچینید؟ روش چیه؟ روش سنتی کار کنیم ما با چوب یعنی از قدیم همین بوده؟ با چوب زنیم. بله متشکرم از این مهمان‌های فراوان شما. عطا فرمودید. با حالا تقریبا 28 سال 27 سال که این باقی درخت ها به وجود بره. بچه ها موردن زدن درخت پسران این هم در تمام موبیه اوی از او خوردن نخومد داریم چون تا بزرگه. حالا بیه او خوردن هم کم مصرفه و کمه. حالا خواهش کنیم که از دولت و یه روستا دیر افتاده یه شاخه اوی ما بدن که این درخت ها نابود نبرن بی اوی خوش نشه. اول بار 2 تا گردو یه بذاریم تو حیاط جلو خم ساختمون که میشون زنده. بعدش بین گردو شوهرم را گردو برد نهال برد و بچه ها زدن و من بودیم او خوردن خمونه اوشون داره میشه. از سال تقریبا 10 تا 15 تا 20 تا گردو همشون برداشت کنیم. گردوی مرغوب. این درختای گردو چند سالن؟ اینا خیلی کنم مادر اینو گفت نه اینو گفت 25 سال. دور بر 20 ساله شده. گردو بسیار چرب. هفته یک را اوشن ما بریم او باشه نگیریم
حالا تقریبا نهنگ 27 سال 28 سال که ما این گردوان رو داریم. 3-4 سالش که کوچیک می برداشت نکنیم ولی حالا چند سال لبشان برداشت کنیم. سال 10 15 بشون برداشت کنیم. خدا قوت. چند تا درخت رو چیدی تا الان؟ الان این نهمیه. آه. چند تا گونی شده؟ خوب بوده برای امسال؟ امسال راضیم به نعمت راضی. خدای شکر. این برداشت امروزمونه. 7 تا درخت رو چیدیم، 5 تا کیسه شده. بیشتر از 40 تا درخت دیگه مونده که کار از فردا ادامه داره. داده جواهر خسته نباشی، دست خیلی خسته شدی. خسته نباشی. خیلی تشکر. ممنون. ممنون. خواهش زحمت می‌کنم. کشیدی. خیلی خوش گذشت. خوش گذشت.